سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و توی این ویدیو قراره که گوشه گلکسی A53 رو با هم بررسی بکنیم. تقریبا تمام گوشی‌های سری A امسال رو کاور کردم، پوشش دادم. توی ویدیوهای جداگونه میتونید بهشون مراجعه بکنید و ببینید که کدوم یکی میتونه انتخاب بهتری برای شما باشه. گلکسی A53 نزدیک 4-5 ماه پیش معرفی شده و قیمتش در زمانی که من در این ویدیو رو رکورد میکنم نزدیک 10 میلیون تومانه. یه گوشی میان رده حساب میشه و خب قطعا توی این بازه قیمتی چند تا انتخاب دیگه هم وجود داره. یکی گوشی شیائومی 11 تیه که به نظرم خیلی گوشی خوبیه، یکی گوشی ردمی نوت 11 پرو پلاس و البته از همین برند سامسونگ به نظرم گوشی گلکسی A52s میتونه یه رقیب برای گوشی گلکسی A53 باشه. خب از طراحی A53 شروع میکنم که همونطور که میبینید خیلی شبیه بقیه گوشی‌های سری A و کاملا مشخص داد میزنه که سری A سامسونگ هم من و پنل پشتیش از جنس پلاستیکی. یه سری تغییرات خیلی جزئی رو نسبت به نسل گذشته داشته، مثلا همین ماژول دوربینش یه مقدار طراحی متفاوت تری رو داره، ولی 4 تا رنگ بسیار زیبا داره، سفید و مشکی، این رنگ آبی خیلی روشن و البته یه رنگ هلویی که یه جورایی شبیه همون رنگ گلبهیه که حالا میتونید برید توی اینترنت عکساشو ببینید که چه فرمی این رنگ که دارم بهتون میگم. وزنش 188 گرمه و خب تونستن یه باتری 5000 میلی آمپر ساعتی رو توی اون قرار بدن که نزدیک 2 روز دووم میاره اگر خیلی زیاد ازش کار نکشید، ولی خب توی جعبه دیگه شارژری وجود نداره. برای باید دقت بکنید وقتی که میخواید اون شارژر جداگونه رو بگیرید پورتش حتما USB Type-C باشه که مجبور نشید یه کابل جداگونه رو هم تهیه بکنید. از دکمه هایی که برای این گوشی قرار دادم بهتون بگم که سمت راست پاور باتن رو داریم همراه دکمه برای کم و زیاد کردن صدا، بالا هیچی، سمت چپ هیچی. پایین گوشی پورت USB Type-C رو داریم، اسپیکر این گوشی که به صورت استریو و واقعا کیفیت و بلندی صدای قابل قبولی داره، خیلی کمک میکنه موقع تماشای ویدیو گوش دادن به موسیقی همین اسپیکری که دارم بهتون میگم. و البته یه درگاه برای قرار دادن 2 تا سیم کارت که به جای یکی از اون سیم کارت ها میتونید از یه دونه مموری میکرو SD استفاده بکنید. ظرفیت های پیشفرض حافظه داخلی A53 هم 128 و 256 گیگابایت که حالا اگه دوست داشتید میتونید رو افزایش بدید. 2 تا آپشن هم برای رم دارید که 6 یا 8 گیگابایتی که موقع خریدن به این نکته هم باید توجه بکنید. خب درباره عملکرد این گوشی باید بهتون بگم که دقیقاً همون چیپستی که توی گوشی گلکسی A33 استفاده شده اینجا هم استفاده شده، اگزینوس 1280. اون گوشی 2-3 تومن از این گوشی ارزون‌تره. این نکته رو حتما توی ذهنتون باید داشته باشید. چیپست خوبی، عملکرد قابل قبولی رو میتونه بهتون ارائه بده، اپلیکیشن‌های مختلف رو به راحتی میتونید باهاش اجرا بکنید. ولی خب هستن گوشی‌هایی توی همین بازه قیمتی که توان پردازشی بالاتری رو میتونن بهتون ارائه بدن. مثلا گوشی شیائومی 11 تی که بهش اشاره کردم چیپست دایمنسیتی 1200 رو داره که توان پردازشیش بالاتر، یا اگر میخواید که خیلی حرفه‌ای با گوشی بازی بکنید ردمی K40 هم میتونه خیلی گزینه خوبی باشه. یه ذره از این گوشی گرونتره ولی چیپستی که داره اسنپ دراگون 870 که واقعا خیلی فوق العاده است، میتونه خیلی تجربه گیمینگ خوبی رو به همراه داشته باشه. نه اینکه با این گوشی نتونید بازی بکنید، ولی خب اگر خیلی حرفه‌ای میخواید این کار رو انجام بدید اون 2 تا گزینه میتونن انتخابای بهتری باشن. من کال آف دیوتی رو روش نصب کردم، 1 ساعتم بازی کردم، خیلی روون اجرا کرد و خب در مورد گرم کردنش باید بهتون بگم که نزدیک 38 الی 40 درجه رسید، مخصوصا این گوشه ها که خب نکته‌ایه که باید بهش دقت بکنید. با اندروید 12 عرضه میشه و وان یو آی 4.1 که واقعا به نظر من که رابطه کاربری خیلی خوبه. این نکته رو باید بهتون بگم که 4 تا آپدیت اصلی میگیره این گوشی. برای کسایی که دوست دارن گوشی بروزی رو داشته باشن این نکته میتونه خیلی موضوع مهمی باشه. خب میرسم به صفحه نمایش گوشی گلکسی A53 که خیلی زیاد شبیه گوشی A52s و اندازه 6.5 اینچیه. یه پنل امولد داره که تا 800 نیت روشنایی اون افزایش پیدا میکنه، رزولوشن فول اچ دی پلاس داره و تراکم پیکسلی اونم بالای 400 ppi.
میتونید به راحتی هم توی محیط داخلی هم توی محیط خارجی باش کار بکنید و به خاطر این مشخصاتی که بهتون گفتم خیلی اون تصاویری که توی صفحه نمایش این گوشی وجود داره شارپن، عمق رنگی بالایی رو دارن، سیاه‌های خیلی عمیق و این کمک میکنه که خیلی تجربه لذت بخشی رو موقع تماشای ویدیو یا حتی تماشای عکس و خوندن متن و حتی وبگردی و این ماجراها داشته باشید. سامسونگ برای این گوشی سیستم 4گانه دوربین رو در نظر گرفته که همونطوری که میدونید تجربه عکاسی با گوشی‌های سامسونگ یه تجربه استانداردیه، اینجا هم همین فرمیه، ولی خب یه سری نکاتی وجود داره که الان میخوام بهش اشاره بکنم. دوربین اصلی رزولوشن 64 مگاپیکسلی رو داره به صورت پیش‌فرض با تکنولوژی پیکسل بینینگ، عکسای با رزولوشن پایین‌تر رو بهتون میده که اگه دوست داشتید جزئیات بیشتری رو داشته باشید میتونید سویچ بکنید روی همون حالت 64 مگاپیکسلی. میتونید عکاسی خیلی خوبی رو باهاش پیش ببرید، جزئیات بالا، داینامیک رنج قابل قبول. اما نکته منفی در مورد اون اینه که توی بعضی از در واقع شرایط نوری ممکنه که یه مقدار عکس هاتون به سمت رنگ آبی متمایل باشن، یا یه جور دیگه اگر بخوام بهتون بگم وایت بالانس خیلی دقیقی رو همیشه بهتون نمیده. این موضوع وقتی پررنگ تر میشه که از دوربین اصلی سویچ میکنید روی دوربین ماکرو که خیلی وایت بالانس بهتری رو در کمال تعجب نسبت به دوربین اصلی داره و وقتی این دوتا رو با هم مقایسه میکنید قشنگ این موضوع بولد میشه براتون. دوربین ماکرو هم رزولوشن 5 مگاپیکسلی داره که به نظر من عکسای نسبتا خوبی رو میتونید باهاش ثبت بکنید. یه دوربین اولترا واید 12 مگاپیکسلی هم داره که توی دوربین اولترا واید به خاطر اینکه رزولوشن مناسبی داره جزئیات قابل قبولن و اونجا هم میتونید عکاسی نسبتا خوبی رو باهاش پیش ببرید. و البته یه دوربین برای تشخیص عمق که کمک میکنه بک‌گراند سوژه رو بلور بکنید و به نظر من توی کلاس خودش عملکرد قابل قبولی رو داره. نه اینکه بخوایم با گوشی پرچمدار مقایسه بکنیم، ولی خب به نظرم این کار رو نسبتا به خوبی انجام میده. دوربین سلفیش رزولوشن 32 مگاپیکسلی داره و به نظر من اسکین تونای خیلی خوبی رو میتونه بهتون بده. حالتهای مختلفی هم داره مثل فان مود یا ویدیو یا پورتریت که میتونید از اونها استفاده بکنید. و خب در مورد تصویربرداریش هم باید بهتون بگم که دو تا نکته داره که میتونه خیلی تصویر خوبی رو بهتون بده. یکی این که OIS داره یا لرزشگیر اپتیکال که کمک میکنه اون تصویرتون خیلی نرم و روون باشه. دو این که میتونه با رزولوشن 4K تصویربرداری بکنه که اگر این دوتا رو در نظر بگیرید کلا تجربه تصویربرداری به گوشی گلکسی A53 تجربه خوبیه. خب مثل بقیه ویدیوها میرسم به سوالاتی که در مورد این گوشی وجود داره و خیلی سریع میخوام به همه اونها جواب بدم. سوال اول اینه که آیا A53 گوشی بهتری یا پوکو X3 GT؟ همونطور که بهش اشاره کردم گوشی دیگه هم وجود دارن که توی همین بازه قیمتی حالا یا یه مقدار گرونتر که چیپست‌های بهتری توی اونها وجود داره. اگر میخواید صرفاً برای بازی کردن یه گوشی رو انتخاب بکنید پیشنهاد من همون گوشی است. سوال دوم اینه که آیا A53 ضد آبه؟ آره، گواهینامه IP67 رو داره و تا 1 متر میتونید در واقع به مدت نیم ساعت زیر آب استفاده بکنید، ولی من توصیه نمی‌کنم که این کار رو انجام بدید. یکی پرسیده بود که میتونیم باش استخر رو اینا بریم. قطعا بعد از اینکه برید استخر یه اتفاقی برای گوشیتون میفته. و سوال بعدی اینه که بین گوشی A73 و A53 فکر می‌کنید که کدوم یکی انتخاب بهتری هن؟ هر دوی اونا گوشی‌های خوبی هن. گوشی A73 دوربین اصلی با رزولوشن بالاتری رو داره، یه مقدار گوشی بزرگتریه و البته چیپست یه مقدار بهتری رو داره، ولی به نظر من باز گوشی A53 به خاطر قیمتش ارزش خرید بالاتری رو داره. و پرسیدن که بین گوشی A53 و A33 فکر می‌کنید که کدومی که انتخاب بهتریه؟ اگر چیپستاشون رو در نظر بگیریم و تفاوتایی که دارن رو در نظر بگیریم، به نظر من گوشی A33 نسبت به گوشی A53 ارزش خرید بالاتری رو داره که خب اینم نکته جالبیه. خب در نهایت باید بهتون بگم که اگر دنبال یه گوشی میان رده خیلی استیبل و درست حسابی میگردید، فکر میکنم که A53 بتونه کامل نیازهاتون رو برطرف بکنه. تا چند سال میتونه باهاتون همراهی بکنه. توی تمامی بخش‌ها هم عملکرد نسبتا قابل قبولی رو داره. باتری، دوربین، صفحه نمایش
چیپست با اغماز یه ذره، ولی خب در کل من اون رو به تمام کسایی که به گوشی‌های سامسونگ علاقه‌مند هستن پیشنهاد میکنم. حتما توی کامنت ها نویسید که نظر شما در مورد این گوشی چیه. اگر این ویدیو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. یادتون باشه که توی کانال یوتیوب ما میتونید ویدیوها رو با کیفیت 4K تماشا بکنید. خیلی ممنونم که کامنت میذارید، نظر میدید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.